میخوام طرز تهیه ماست رو بهتون آموزش بدم. این ماست اندازش 1 کیلو و 200 گرم هستش. این شیرش رو جوشوندم و اطمینان حاصل کردم که شیرم سالمه. به ظرف دیگه انتقالش دادم، ظرفی که میخوام ماست بزنم به اون ریختم. بعد برای اینکه ببینیم چه زمانی باید مایه ماست رو بزنیم، زمانی که دستمون رو کاملا میشوریم و زمانی که انگشت کوچیکمون رو به مقدار به شیر نزدیک میکنیم، انگشتمون رو حالت گاز بگیره، یا حالت اینکه گرماش حالت گاز گرفتن باشه. اون ماستیه که ماست همزده نیست، ماست معمولیه. من اینو 3 قاشق پر ماست برداشتم، 2 قاشق مرباخوری از خامه صبحانه داخلش ریختم و نمکم اضافه کردم یه مقدار. حالا هم میذارم تا این خامه ها مخلوط شه. یواش خیلی ملایم هم میزنیم. زمانی که مایه رو ریختیم خیلی ملایم هم میزنیم.